سلام بر همه هموطنانم، همه ایرانیانی که نقشه کشورشان نقش یک شیر بود، ایرانیانی که در زمانی با صلح و صفا بدون هیچ گونه تبعیضی و بدون هیچ گونه نابرابری با هم زندگی می‌کردند. ملتی که تاریخ خود را نداند محکوم به شکست است. حدود 100 سال پیش هرات را از ایران جدا کردند. قبلترش ارمنستان را جدا کردند. آذربایجان را تکه پاره کردند. عراق عرب را از ایران جدا کردند. یمن و شامات را از ایران جدا کردند. حال دشمنان به مردمان این سرزمین ها میگویند اتباع بیگانه. به برادران و هموطنان سابق ما میگویند اتباع. تبریز را از ایران جدا کردند. اشغال بود. اگر مجاهدت مردانی چون ستارخان، باقرخان، فیصلی دلوری نبود، الان ما باید به بوشهری ها، به تبریزی ها و بسیاری از نقاط دیگر ایران فعلی میگفتیم اتباع. کلمه اتباع چقدر کلمه زشت و نامأنوسی است. هر کجا مرز کشیدند بیایید پل بزنیم. ایران شیر نقشه را تبدیل به ایران گربه نقشه کردند و هنوز با انواع حیله میخواهند ایران گربه نقشه را تبدیل به 8 ایران موش نقشه کنند. به هوش باشید. به همین خاطر شعری تقدیمتون میکنم به نام شرم بودا، به یاد شیر تنگه پنجشیر. اهرمن در ملک افغانی نشست، طالبی در مرز بی ایمانی شکست. بامیان بر تندیس بودایی نشست، بوده ای در شرم آزادی شکست. در نبردی نابرابر تیر در قلبی نشست، ناله جغد در مأمن روحی نشست. شعله در سینه رعنایی نشست، مادری در سوگ برنایی شکست. ملتی بر موج بیداری نشست، دشمنی در اوج رسوایی شکست. مرگ بر جان هوشیاری نشست، خفته‌ای در دود خماری شکست. وامقی بر مرگ عذرایی نشست، عاشقی در حسرت سودایی شکست. شهره بر رسوا مجنونی نشست، اشک در چشم تر لیلایی شکست. تیشه بر جان فرهادی نشست، بیستون
در آه شیرینی شکست، رقص آتش بر دل شیدایی نشست. از لهیبش قصر آمالی شکست. سیل ویرانگر چو در صحرا نشست، شیر در بیشه از تنهایی شکست. رضا شیراز، اسفند 90.